سلام. آیا میدونستی روشی از تولید مثل در بین موجودات زنده وجود داره که در اون نیازی به رابطه جنسی بین جنس نر و ماده نیست؟ شاید با شنیدن این حرف خیلی تعجب کنیم، اما در دنیایی که داخلش زندگی میکنیم این واقعیت وجود داره و ما اینجاییم که به سراغ فهمیدن این واقعیت عجیب و شگفت انگیز بریم. بکرزایی نوعی از تولید مثله که در اون از تخمکی که لقاح نیافته یک موجود زنده کامل به وجود میاد، یا به تعریف ساده تر روشی از تولید مثله که در اون رابطه جنسی و لقاح سلول های جنسی وجود نداره. این پدیده عجیب در تعداد زیادی از بیمهرگان و مهره‌داران که شامل گونه های نظیر کرم‌های لوله‌ای، شکمپایان، سخت پوستان، حشرات به خصوص زنبورها، ماهی‌ها، دوزیستان و خزندگان از جمله مارها دیده میشه. در برخی گونه‌ها بکرزایی به ندرت و در شرایط خاصی صورت میگیره که در این گونه‌ها معمولاً بکرزایی و تولید مثل جنسی به طور متناوب انجام میشه، یعنی چندین نسل از طریق بکرزایی تولید مثل میکنن و دوباره در برخی از شرایط از طریق جنسی تولید مثل صورت میگیره. در حقیقت بکرزایی در برخی گونه‌ها به عنوان نوعی سازگاری برای بقا در شرایطیه که فشارهای محیطی بالاست و کاهش شدید تعداد جمعیت گونه رخ میده. مثلا در شرایطی که جمعیت گونه کم شده باشه یا جنس نر در دسترس نباشه و خطر انقراض نسلی وجود داشته باشه، بکرزایی بهترین پاسخ طبیعت برای زاد و ولده. در بکرزایی سلول تخمک ماده میتونه بدون لقاح توسط سلول اسپرم نر به جنین تبدیل بشه. در واقع در این روش سلول پیشگام به 4 سلول تقسیم میشه. یکی از اونا به سلول تخمک تبدیل میشه و ساختارهای اصلی و کلیدی سلولی مثل سیتوپلاسم رو حفظ میکنه، در حالی که 3 سلول دیگه مواد ژنتیکی اضافی رو حمل میکنه. سپس یکی از اون سلول ها در نقش یک سلول اسپرم عمل میکنه و با تخمک ترکیب میشه تا اونو بارور کنه. در طبیعت انواع بکرزایی وجود داره که به صورت خلاصه عبارتند از بکرزایی منظم، بکرزایی اختیاری، بکرزایی چرخه‌ای یا متناوب، بکرزایی هاپلوئیدی، بکرزایی دیپلوئیدی، بکرزایی غیر طبیعی و بکرزایی نادر. همونطور که دیدین طبیعت گاهی در چرخه حیات موجودات زنده کارت‌هایی رو برات رو میکنه که شگفت زدت کنه و همیشه انگار میخواد یادمون بده که راه حل‌های جالب و عجیبی میتونه برای شرایط خاص وجود داشته باشه. بکرزایی هم یکی از این شگفتی‌های خارق‌العاده طبیعته که امر تولید مثل رو اینقدر بهش بها داده. به نظر شما اگه ما انسان‌ها هم میتونستیم قابلیت بکرزایی داشته باشیم، شرایط زندگیمون بهتر بود یا نه؟ لطفاً جواباتون رو در پایین همین ویدیو برام کامنت کنید.